سلام به همه شما. من بهزادم و اینجا اولین قسمت از برنامه جدید منه. میدون کرج 2 نفر. مدل برنامه این شکلیه که مهمان من از هر جایی که هستن سوار ماشین میشن و تا میدون کرج با همدیگه یه کم گپ میزنیم. همسفرهای این مسیر کوتاه آدمایی هستن که خیلی چهره نشدن یا به اصطلاح آدم معروف نیستن به تعریف عامیانه، ولی انقدر هم زندگیشون و هم مسیر ورزشیشون جذابه که ارزش داره پای صحبتشون بشینیم. مهمان قسمت اول برنامه من رفیق 25 سالم امیر قنبرپور. بیا همینجا. نمیخواد حالا دورم نری مهم نیست، بیا اینجا. دورم نری مهم نیست، بیا اینجا. بذار برم بالا بیام. برو از اول شروع. سلام علیکم. سلام علیکم. یا آجا با ست نهایی زدی؟ چاکرت میگم دیگه. کارو برات در بیاری. کارو در آوردی. حتی حاج آقا نشدیم هنوز، ولی خب دیگه ان شاءالله. چه خبر؟ قربونت. خوبی؟ خوبه؟ خدا رو شکر. شکریم. میدونی برنامه چیه دیگه؟ برنامه چراغونی پارسال برق رفت. اون که تموم شد. تموم شد. آره. اسم برنامه میدونی چیه؟ برنامه نه. اسم برنامه میدون کرج 2 نفر. میدون کرج 2 نفر. یعنی چی؟ تو که الان 1 نفر زدی. 2 نفریم دیگه. خب احمق آدمی که آره داره. ببین دهن تو به من داریم برنامه میسازیم. ببین برنامه استعاریه، اسم برنامه نمیفهمی این چیزا رو. نهایتش میری چت جی پی تی یه چیزی سرچ میکنی. نه انصافا آره خداییش. آره راست میگی. نه به عمقش که نگاه میکنم اینه. آفرین. چه خبر؟ قربونت. خوبی؟ من همیشه از پا یخ میکنم. ترموستاتت پایینه. یادم اون موقع تو دانشگاه آره. هم شکلی بودی. من پاهم گرم بشه دیگه همه جام گرمه. آقا جان این برنامه این شکلیه که قراره بریم تا میدون کرج. خب تو این مسیر قراره با هم صحبت کنیم. خب برای اینکه یخ برنامه بشه، تو که یخ واقعا نیاز نداری. تو واقعا آدمی هستی که من یخ نشکستم اینا. آره بشکنش میشه. تو یه ذره بهت میدون بدم. من همیشه گفتم اگه رو تو سرمایه گذاریم کنیم تو الان 3 میلیون فالوور داشتی. به خدا اگه از این مسخره بازیامون به قرآن فیلم میگرفتیم میذاشتیم اینستاگرام. علی صبوری خرت بود قشنگانه. نه حالا اونم قابل احترامه ولی باش تو خوب. خب آقا تو ماشین میشینی چه آهنگی گوش میکنی؟ من این لایو بهنامبانی از کجای این شهری لذت میبری؟ داریش الان؟ آره دارم. پلیش کنم برات. ببین اصلا دیوونه بهنامبانی ام. بله میدونم. داشتی آمریکا میرفتی؟ به خدا من بارها بهت گفتم 2 ماشینه بندازیم، نه تهش 10 روزه میرسیم. خب فقط یه جوری بندازیم که دیگه من مرخصی زیاد نگیرم. من 1000 بار بهت گفتم، تو گفتی من مرخصی ندارم دیگه چیکار کنم؟ خب نه صحبت نه، یه هفته قبلش بگی میتونم بگیرم. میگیری؟ آره. الله. بگی بالا یه ذره سمت میکروفون. اینجاست. این میکروفون اینجاست. ولی انصافا خواننده خوبیه، خیلی مسلطه تو کنسرت. خیلی بعد اصلا چیز شد دیگه، رسید به پختگی. فکر نمی کردم دیدنت میشه آرزون برام. دلم بارون میزنه هرچی خاطر است میاد. من کلن آهنگای مثلا خیلی احساسی و رومانتیک رو دوست دارم. بعد خانم من میگه تو این شکستشی خورد اینقدر آهنگ. بعد اون برعکس منه. مثلا این آهنگای بزن و برقص و این مثلا این آهنگایی که مود میشه چند وقت یه بار ترند میشه. آهنگای مسخره هم هست ولی خیلی شاده. خدایی نه آهنگای شاد. رانندگی صبور نیستی. قور میزنی، قور نمیزنی. قور که میزنی. این کلیپ هست میم شده، میگه وقتی پشت ماشین میشه اک
اونجوری هستم هستی؟ ولی خب اینجوری نیستم که مثلا هی چراغ بدم به طرف بوق بزنم برو من معمولا اون جمله رو کامل میگم. منم کامل میگم. آخرش میگم. اینجا دیگه زحمت تو نه بگو بوق میزه. بوق نذاری دیگه. آره نه ولی کلا دیگه مثلا یه جا بخوام برم ببینم ترافیک دیر میشه میگم خب دیگه داره دیر میشه چیکار کنم نمیتونم پرواز کنم برم دیگه مسیر خودمو میرم دیگه. شناختی که از تو دارم خب من متاسفانه 25 سال تو رو میشناسم. انصافا 25 سال شد. باورت میشه؟ خدا وکیلی خوب تحمل کردی. ببین به نظرم یه بیفور افتر الان میتونیم بذاریم. منو نگاه کن. تو انصافا خیلی سفید کردی. 25 سال تو رو تحمل کردم. ولی ببین انصافا ببین من یه دونه اینجام سفیده یه دو تا همین لابلاها سالا الان حالا دیگه بالاخره آدم یه اشتباهاتی هم داره تو این مسیر دیگه. ولی تو نگاه کن دیگه یه دونه اینجا هم سیاهه بخیرش هم سفید. ولی خب خدایی خاطرات خوبی هم براتون ساختن. آره حال کردی. خوش نه واقعا با تو خوش میگذره. یعنی هم مسافرت هم رفاقت واقعا با تو خوش میگذره. قبول دارم یه ذره گند اخلاق دم داریم مزاجم. مدل زندگی چجوری بودی؟ ببین من میدونم تو آدمی هستی که خودت همه چی رو فراهم کردی. آره ببین خب بالاخره همه تو زندگیشون کم و کسری هست، همه بالاخره بالا پایین دارن، ولی خب من همیشه حمایت معنوی خانواده‌مو داشتم، مخصوصا مادرم. خب من همیشه هم گفتم یعنی جوونیشو گذاشت که من بزرگ بشم. درجه یک مادرت درجه یک. واقعا همیشه هم گفتم مدیونش هستم تو همه مراحل زندگیم. از جوونیش گذشت، پدرم همینطور، زحمتایی که برام کشیدم. ولی خب به هر حال شرایط مالی همه خانواده‌ها یکسان نیست. بالاخره شرایط خانوادگی من تا جایی که میتونستن کمکم کردن، حمایتم کردن تا دانشگاه. ولی خب همیشه سعی کردم که تو پای خودم باشم، به کسی متکی نباشم. حالا این شعار نیست، من خودم اخلاقم تو میدونی، مثلا آدمی نیستم که زیاد حرف بزنم، برعکس این که خیلی شاد و شنگول و شوخم و همیشه با همه شوخی میکنم، ولی تو زندگی جدی و خودم معمولا حرفامو به کسی نمیزنم، حتی به نزدیکترین نفر زندگیم که خانومم باشه. مشکلاتم، دغدغه‌هام، یکی از بزرگترین باگای شخصیت به نظرم همین. آره. به عنوان رفیقت نمیگم. آره دقیقاً یعنی میدونم باگه، ولی خب اینطوری راحت‌ترم و همیشه هم سعی کردم که مشورت میگیرم و نمیگم مشورت نمیگیرم، شاید مثلا غیر مستقیم از خیلی‌ها مشورت بگیرم، ولی آخر سر خودم تصمیمام میگیرم، خودم کارام میکنم و خدا رو شکر از این بابت خیلی خوشحالم و اینکه آویزون کسی نبودم و تا اینجا هم که رسیدم خودم رو پای خودم بودم و در مسیر زندگیم همسرم واقعا خیلی کمک حالم بوده. حالا آفرین برادر کار رو جمع کرد. اون نه اصلا ما آشناییمون و ازدواجمون خودش یه داستان مفصلیه که من دیگه یه جوری عشق اول آخر دیگه خودت میدونید عشق اول آخرم بود. بله. و تو این مسیرم خیلی کمکم کرد، خیلی همراهم بود، پاپام بود. همین الان با همه کم و کاستیام انصافاً راه اومده. من همیشه گفتم یعنی خانومت کسی که بتونه تو رو تحمل کنه زن زندگیه. واقعا همینا. ببین مثلا من بعضی وقتا با خودم که تنها میشم، حالا به خودش نگفتم، من اولین بار میگم، با خودم که تنها میشم میگم من خیلی غیر قابل تحملم. انصافا اینقدرم بد نیستی. نه انصافا خیلی آخه میدونی، حالا مثلا میگن من خردادی ام، میگن خردادی خیلی دمدمی مزاجم. من واقعا یه چیز شدیدتر از دمدمی مزاجی ام. یعنی خودش هم میگه تو یا 100 یا 0، یعنی یا انقدر مهربون و خوب و خوشحال و بگو بخندی یا برعکسش 0 اونو بد دماغ، نمیدونم اصلا صحبت نمی‌کنی، کلافه‌ای. ولی خب دیگه چیکار کنیم دیگه، همینه دیگه. ولی خب اینایی که الان داری میگی نسخه پریمیومه این ویدیوه. اگر بخوای توی ویدیو قرار بگیری یه شماره کارتی میفرستم برات که اب نداره. جوابه. بسکتبال چی شد؟ به من بگو. از موقع شروع کردی بگو. یعنی از موقع بازی می‌کردی. بازی. ببین خب همه پسرا فوتبالی هستن، یعنی همه عاشق فوتبالن بلا استثنا. حالا نگم بلا استثنا، 90% پسر عاشق فوتبال. آره. خب منم خیلی فوتبالی بودم و پرسپولیسی تیر الان هستم. بعد از بازی دیروز هنوزم پرسپولیسی؟ هنوزم بابا دیگه. اون بازی که دیگه رستمونه کشید برای اون بازی. ولی بازم راضییم خدا رو شکر. خب خلاصه من خیلی دنبال فوتبال بودم، دوست داشتم برم کلاس فوتبال و نه، ولی خب به خاطر شرایط مالی اون موقع‌ها و امکاناتی که بود. چرا وایسادی؟ حرفاتو میشنوم. بگو. من دوربین عقبو چک کنم. میشنوم. نه بیا با هم بشنویم.
خب حالا به خاطر شرایط حالا مالی اون موقع که خودت میدونی مثلا سالهای مثلا 79 80 خب دیگه مثلا هر خانواده نمیتونست بچه‌شو بفرسته مدرسه فوتبال با اون هزینه ها برا یه ذره سخت بودش. حالا دیگه ما هم تو کوچه خیابون بازی می‌کردیم و مدرسه‌مون هم مدرسه تسکیه بود، میدون اصلی یه زمین خاکی هم اون موقع داشت که الان شده 2 زمین. ببینم تسکیه همون قریشی‌ها؟ نه تسکیه و قریشی‌ها چسبیده به هم بودن. آقا کنار هم بودن. اینم بگم من هر مدرسه‌ای درس خوندم مدرسه رو خراب کردن. ابتدایی شهید جای دیگه هم بودی خراب کردن. یعنی حتی در بزرگی محل کار اینا همه. من ابتدایی مدرسه شهید فلاحی بودم 45 متری کاج، خرابش کردنش مدرسه شهید سلطانی تیزهوشان. تسکیه درس خوندم، راهنمایی زمینش غصبی بود، الان خرابش کردن شده نام ساختمون اینا. بغل دستش قریشی‌ها دبیرستان، باز اونم خرابش کردن غصبی بود زمینش. دانشگاه تاکستان هم منو تحویل دادن رفتن یه جای دیگه. دانشگاه اونم تحویل دادن، من نمیدونم چه داستانیه واقعا. آره اینو میگفتم، ما اونجا یه زمین فوتبال داشتیم، همیشه زمین خاکی رو بازی میکردیم، خاک و خل و داستان. یه رفیقی داشتم علی سرتیپ زاده، تو آشناست؟ آره فکر کنم میشناسیش، الان رفته اسپانیا زندگی میکنه. خب جز رفیقای نیک من بود اون موقع، یعنی جز رفیقای نزدیکم بود دوره راهنمایی سال 83 علی سرتیپ زاده رفیق میموندی. رفیق بودم. ببین دیگه خب میدونی مثلا پسرا اینجوری اند، مثلا تا دوران دبیرستان با هم خیلی رفیقن و عیاقن، ولی خب دوران دبیرستان به بعد معمولا مثلا 1-2 تا رفیق باهاشون میمونه، یا اینکه دیگه مثلا مسیر زندگی عوض میشه، دانشگاه میرن و همه اصلا جدا میشن. در ارتباط باش بودم دورا دور و الان هم هستم. سال 83 به من گفتش که امیر من یک باشگاه بسکتبال میرم، بیا با هم بریم بسکتبال. گفتم بابا بسکتبال چیه، من عاشق فوتبالم. گفت حالا یه روز بیا بریم ببینیم چه جوریه. آره خلاصه اون موقع هم همین میدون طالقانی سالن شهید بود آقای طالقانی. شهید شدم بله. یه چیز به شهید شدم. آره دیگه اگه قصه نداشته پیش استاد قدمی. آره آقای قدمی مسئول سالن بود. مربی اول منم آقای حسن نیکخواه بود که اون موقع رده مینی مربی بود، ما هم رفتیم اونجا. حسن نیکخواه الان داوری میکنه. آره داوری که فکر کنم داوریش تموم شده ولی نمیدونم، ولی پیش کسوت آره داوری. اون سالا مربی بود ولی مثلا بعد چند سال دیگه رفت سراغ داوری و داور خیلی خوب درجه یکی هم بود. لیگ زد. آره سوپر لیگ و اینا سوت میزد. خلاصه ما رفتیم اونجا دیدیم نه بد نیست، توپو میزنی زمین میندازی تو حلقه، چقدر باحاله با بچه‌ها دوره هم و اینا. خلاصه دیگه ما اونجا وارد بسکتبال شدیم. یه چند مدتی هم اونجا. بعد چند وقت از پیش حسن نیکخواه رفتی پیش آرش سلطانی؟ ببین یه ترم یا 2 ترم من مینی بسکتبال پیش حسن نیکخواه بودم. بعد دیگه رفتیم پیش آقای آرش سلطانی. بعد اون موقع هم اینجوری نبود مثل الان که مثلا چه میدونم مثلا 10-15 تا باشگاه تو کرج باشه و امکانات باشه، سالن باشه، معمولا 1-2 تا سالن بود، همه مربی‌ها اونجا جمع بودن، سانس میگرفتن. بسکتبال همون سالن طالقانی بود. مربیای مختلف میمدن، سانس‌های مثلا مختلف میگرفتن. دیگه حسن نیکخواه ما ردمون تموم شد، اون موقع فکر کنم فقط مینی بسکتبال آموزش میداد. گفتن آقا شما ردت عوض شده باید بری سانس بعدی. دیگه ما هم که نمیتونیم انتخاب کنیم بریم این باشگاه. الان بچه‌ها الان نه من باشگاه فلانی بازی نمی‌کنم، مربیش با من بد صحبت کرد، باید برم این یکی باشگاه، جای پیشرفت دیگه برای من نیست. آقا بیا برو سالن سانس بعدی بابا، مربیت هم همینی که هست. قدمی تصمیم میگرفت دیگه. قدمی میگه خب الان بعد برید اینجا. آره دیگه آرش سلطانی چند سال پیش آرش بودیم؟ ما اونجا با هم دیگه آشنا شدیم. آره پیش آرش سلطانی ما هم آشنا شدیم 4-5 سال فکر پیش آرش سلطانی. بابا باز خیر شد. خیلی آدم خوبی بود ولی خدا وکیلی. آدم خوبی بود آره. به شدت آدم خوبی بود، مربی منعطفی بود. دیگه خیلی منعطف بود دیگه، واقعا منعطف. خیلی آره 4-5 سال پیش آرش سلطانی بودیم و بعد دیگه یه مربی جدید اومد، آقای مهدی عرب خزائلی. دیگه ما بهش آقای خزائلی میگیم. که ما از اینجا به بعد داستان ایشون رو آقای خزائلی. آقای خزائلی. دیگه ما رفتیم پیش آقای خزائلی، اصلا دیدیم با بسکتبال یه چیز دیگه است، کوچ یه چیز دیگه است. بابا اصلا این دیگه کیه؟ ما اولین شاگردای مهدی خزائلی بودیم. مهدی خزائلی هم خب خودش بازیکن سوپر لیگ بود. اردوی تیم ملی رفته بود. بعد یه شخصیت کاملا متفاوت. دیگه اصلا دیگه از اونجا بعد دیگه بسکتبال من به نظر من یه تغییر اساسی از اونجا به بعد کرد. البته از هم نگذاریم من خودم به شخص پیش آرش سلطانی هم رشد داشتم، ولی حقیقتا
اون چیزی که اونجا یاد گرفتم رو دست بقیه نگاه، یعنی اون موقع میدونی اینجوری نبود مربی دانش داشته باشه بیاد بهت یاد بده، مثلا تکنیکا رو بگه، فاندامنتالا رو بگه، آموزش بهت بده. تو باید مثلا به بالا دسته خودت، سمبالای خودت نگاه می‌کردی، می‌بینی این تکنیکو چجوری میزنه، انقدر تمرین می‌کردی تا اون کار در میومد. ولی الان خیلی تغییر کرده، همه ماشاءالله مربی‌ها تحصیل کرده، کاربلد، خیلی عجیب شده. آره اصلا دیگه ببین تا ریز و نکات و همه رو بهت آموزش میدن. یعنی به نظر منم از یه بابت خوبه، از یه بابت هم بده. این بچهای الان، نه بچه‌ها، کلا آدمیزاد همینه، وقتی امکانات که زیاد میشه دور و برش باعث میشه که به نظر من یه ذره تنبل بشه. تو دنبال یه چیزی هستی میخوای اونو به دست بیاری، وقتی فراهم باشه تنبل میشی نمیری دنبالش. ولی وقتی هیچی نیست، تشنه یاد گرفتنی، خودتو به هر در دیوار میزنی چیزی یاد بگیری. ما اون زمان اینجوری موافقم. آره. بعد پیش مهدی چند سال بودی؟ من فکر میکنم دیگه تا آخر بسکتبالم پیش مهدی بودم دیگه. چند سال شد؟ 4 سال شد؟ 5 سال شد. آره 5 سال. حالا 10 سال. و بعد یهو جدا شدیم از بسکتبال ما. آره دیگه. چند سال دور بودیم؟ فکر کنم 7-10 سال تقریبا. دیگه رفتیم تو فاز دانشگاه و آهای دیگه من البته من تو دانشگاهم کم و بیش بازی میکردم ولی دیگه نه اونقدر جدی. آره دیگه جدا شدیم تقریبا. آره دیگه سال فکر کنم 88 89 بود دیگه بسکتبال جدا شدیم تا سال 94 5. آره سال 97 چون اتفاق با هم داره، یعنی برای جفتمون افتاده، من در جریانم. آره. سال 97 یه شب شام رفتیم بیرون، گفتیم آقا بریم یه دور بزنیم، یه شامی بخوریم. آره. اینا. آره. عظیمیه رفتیم توی پارک. نه بگو چرا رفتیم. ما یه رفیق داشتیم محمد عباسی. با تو هم که رفیق همکار تو هم هست. آقا این گفت من دستشویی گرفتم. آره. بابا یعنی الان تو بسکتبال تو مدیون محمد عباسی. مربیگری البته. مربیگریش. آره. خب نه ببین من حالا قبل از اینکه این اتفاقم بیفته، مثلا من از موقعی که بسکتبالم جدا شدم رفتم وارد دانشگاه شدم، باورت نمیشه من مثلا مسابقات بسکتبال نگاه نمی‌کردم. اعصابم خورد میشد. میدونی مثلا تو یه رویایی برای خودت داشتی، دوست داشتی مثلا آره دوست داشتی مثلا چون بازیکن تیم ملی بشی، بری نه فلان کنی بیسان کنی، بعد دیگه وقتی میبینی نشده یا مثلا نتونستی ادامهش بدی یه ذره آدم سرخورده میشه. مثلا مسابقات بسکتبال نگاه نمی‌کردم، اعصابم خورد میشد. یا مثلا شب اصلا خواب بسکتبال میدیدم، هر چند شب یه بار خواب میدیدم دارم دوباره بازی میکنم. این تو ذهنم بود، خیلی تو ذهنم میچرخید که مثلا من چرا بسکتبالو ول کردم، چرا نرفتم دنبالش رو ادامهش بدم. میدون اسبی آقا چیکار کنیم چیکار نکنیم، پارک ایران زمین آقا بزن بغل ما بریم دستشویی. گفتیم خب ما که دستشویی نداریم، محمد عباسی برو دستشویی. منو به عزتم گفتیم آقا اینجا زمین استریت بال داره هنوزم هستش، بذار بریم اونجا دقیقه بشینیم ببینیم چه خبره. اتفاقا دیدیم دو سه تا بچه‌ها بودن، بچه‌های کوچیکم بودن داشتن اونجا بسکتبال بازی می‌کردن. منو به عزتم نشسته بودیم گفتیم آقا بریم دو تا شوت بزنیم. آقا ما تو با دستمون گرفتیم و شوت زدیم، دیدیم نه چه حالی میده، یاد گذشته‌ها هنوزم مثل اینکه هنوزت اون استیل شوته مونده و اون حسه مونده. بعد حالا نمیدونم همون شبش بود من به مهدی خزائلی یهو زنگ زدم یا نمیدونم فردا شبش بود کی بود. بعد من تو ذهنم این بود که برم داور بشم، اصلا تو ذهنم این نبود برم مربی بشم. یعنی اصلا زنگ زدم به مهدی خزائلی آقا مهدی سلام حال احوال و امیر نیستی بی معرفت کجایی و فلان. گفتم آره اینجوریه میخوام من ببینمتون یه سر. اون موقع آقا خزائلی سالونی که الان داره رو تازه گرفته بود، اجاره کرده بود، یعنی یه پایگاه برای خودش گرفته بود، سالن دادگستری شهرک اوج. دیگه ما رفتیم پیش آقا مهدی خزائلی، گفتم تو نیومدی اون موقع، من تنها رفتم. البته به تو گفتم تو یه ذره منو کردی و آره گفتی حالا ببینم چی میشه و فلان. خب چی میخوای بگیری؟ چای میخوری؟ من نه. چای بزنیم. آقا وسط حرف زدم حرفم تمام شد. بریم بیرون با هم یه چای بزنیم. چای بخوریم؟ بریم برگردیم. نه نمیریم برگردیم، برگردیم بیرون میخوریم. برو ذره یه قدم برو عقب‌تر. خب بعد الان من اینجا صحبت می‌کنم اونجا میفته؟ شیشه است میگیره احتمال زیاد. حاجی این پیشرفت کرد خیلی. فردا کافه اکسپلوریم. آره. بعد آقا ما رفتیم پیش خزائلی و بعد گفتیم که حالا آقا چه خبرها؟ حقیقتا ما دلمون برای بسکتبال لک زده. اونم گفت بیام. نه حالا گوش کن. گفتش که خب چیکار می‌خوای بکنم؟
کلاس داوری نمیدونی کجا برگزار میشه، کی برگزار میشه، ما بریم کلاس داوری شرکت کنیم. بعد تیکش هم داداشتانه، دیگه میدونی دیگه. داداشتان چرا مربیگری چرا داوری چیزی نداره که نه درآمدی داره نه چیزی باید اضافه میکنه، یا همینجوری خودم مربی شو. آقا ما هم از خدا خواسته گفتیم دمش گرم، مربیگری من میشه. آقا ما که چیز نداریم، درجه مربیگری نداریم، کارت مربیگری. نه داداشم بیا اینجا من خودم راحت میندازم، بیا یه مدت واسه پیش خودم با کار آشنا شو، با بچه‌ها آشنا شو، با روند آشنا شو، بعد حالا ان شاءالله کلاس مربیگری که شروع شد میفرستم بریم مثلا کارتش هم بگیری. بعد خلاص ما رفتیم و بعد تو با من زنگ زدی گفتی که همین چه خبر رفت پیش آقا مهدی؟ گفتم آره رفتم برای کلاس داوری و اینا. به من گفتش که بیا مربیگری چون من دارم میرم یکی دو جلسه هم میرم. بعد تو اینجوری کردی گفتی چرا به من نگفتی؟ گفتم من که بهت گفتم خودت نیومدی. بعد گفتی که خب کیا هستش؟ گفتم فلان موقع من هستم بیا. بعد تو هم اومدی و دیگه الان داستانش متفاوته. اصلا یکی از دلایلی که تو الان اینجایی تو این ویدیوکست اینه که تو ببین اصلا مدل این پادکست اینه که ما میگیم که آقا یه سری آدم هستن که شاید خیلی چهره نشدن، خیلی معروف نشدن، اما واقعا تاثیرگذار بودن. تو چند تا تو 4 تا قهرمانی داری درسته یا 3 تا؟ والا نشمردم من. هم تو رده بابا عدای الکس فرگوسن در نیار نشمردم. عدای آسدلی فرگوسن در جارم نشد. الکس فرگوسن الان ازش بپرسی که آقا مثلا تو چند تا قهرمانی داریم که 26 تا قهرمانی دارم، 5 تا نایب قهرمانی، 6 تا سومی. نه خدا وکیلی یادم نمیاد، ولی نونهالان، رده نونهالان، نوجوانان، جوانان هم قهرمانی دارم تو هر رده، هم نایب قهرمانی دارم. ببین تو یه نونهال دست 2 قهرمان شدی. آره اولیش نونهال دست 2 بود، دومیش نوجوان دست 2 بود، یه نوجوان دست 1 هم قهرمان شدی، دست 1 بعد دوباره جوانان دست 2 دوباره فکر کنم سوم یا دوم شدم. بعد یه دوره هم جوانان با خود آقا مهدی فکر کنم قهرمان شدیم. تو جزو آدمایی که کم قهرمانی نیاوردی. چطور گذشت؟ خوب بود؟ ببین من حالا مثلا سردته؟ آره بریم تو یخ زدم. بریم. یخ زدم. خب روشن کن. یخ زدم. بابا تو کاپشن پوشیدی؟ نامردم کاپشن نپوشیدم به دلایل خوشتیپ بودم. من همون دیگه شما خوشتیپی انتخاب کردی. من سلامتیو. بعد حالا من سرمایی نیستم زیادا، من خیلی گرماییم ولی میمیرم اصلا. واقعا من سرما رو اصلا ترجیح میدم. آره ببین راجع به قهرمانی و اینا، خب من آدم به شب شعر و شوره بذار به بس نفری 500 تا شاگرد داری. آره ببین خب من خودم آدم صفر و صدی ام، یعنی مثلا یا باید خوب نیست، نمیگم مثلا خوبه، یعنی کمالگرایی خیلی هم بده، موافقم، ولی من صفر و صدی ام، میگم یا باید 100 باشه همه چی پرفکت یا اصلا بیخیالش میشم. آره من منچم بازی میکنم دوست دارم ببرم، یعنی نه ما بعد ما میخوایم ببازیم. نه خودمو میکشم مثلا دیدی بر سلامتی. نه آخه دیدی مثلا یه عده بازی میکنم بابا من چرا انقدر جوش میزنی، چرا انقدر هرس میخوری، میگم نه من باید ببرم، یعنی مثلا من با بچه کوچیکم بازی میکنم مثلا ره ندارم باید ببرم. سر همین هم هستش که حالا شاید تو اصلا تو شخصیتت این بود. آره شاید به خاطر مثلا خب نحوه بزرگ شدن و سختی‌هایی که تو زندگی آدم میکشه و چه میدونم، ببین علی سید بگم یه مقدارش هم شاید ذاتی باشه. من یه روزی رفتم با مهدی خزائلی، خب منم پیش مهدی خزائلی بسکتبالم بازی کردم، مربیگری کردم. آره. یه روزی نشستم پیشش، من خب آدم اینجوری نبودم، من خیلی آدم منعطفی ام. آره. توی خیلی مهربون، گوگولی، خیلی مهربون، رابیا. آره. بعد آره. یه جایی به مهدی خزائلی گفتم ببین من به درد این که مثلا بخوام وارد چالش و چالش بازی بشم و اینا نیستم. نه واقعا هم نمیشدی اصلا. یعنی مثلا ما صحبت هم می‌کردیم، کل می‌کردیم، تو سری می‌کشیدی کنار. اصلا دوست نداشتم. آره. الانم خیلی دوست ندارم، ولی شخصیتم تغییر کرد. آره واقعا تاثیرگذار. یعنی خیلی بسکتبال رو من تاثیر گذاشت. خب ادامه حرفت. آره خلاصه من خیلی حالا به قول آقا مهدی
خزائلی سفتی ذهنیم بالاه. آره. یعنی یه چیزی رو بخوام انقدر پشت کار پشتش میذارم، انقدر براش تلاش میکنم تا بهش برسم. آره. مربیگریم هم همینه. انقدر انرژی میذاشتم واسه حالا اون تیمی که بالا سرش بودم، انقدر تلاش میکردم، تمرین اضافه میذاشتم، با بچه‌ها صحبت میکردم، چون خودت هم که میدونی بچه‌ها تو این سن باید روحی روانی خیلی باهاشون کار بکنی، خیلی روانشناسی داره قوی باشه. تهیجشون میکردم، چون بچه‌ها به تو نگاه میکنن. ببین بچه‌ها برخلاف حالا چیزی که هست واقعا خیلی میفهمن. یعنی واقعا اصلا احساس میکنن تو چه حسی تو وجودته، تو واقعا میخوای این کار انجام بشه. آره، یعنی اگه واقعا تو نتونی خودت 3-4 پله نظر روحیه و شخصیت از اونو بالاتر نگه داری، اصلا نمیتونی باشون کار کنی. اصلا مثلا بچه الان اصلا نمیتونی باشون صحبت کنی، میخورنت اصلا. ببین ست بگم، من حالا مثلا نگفتم تا مثلا بچه‌هام شاید بشنون، من به خاطر اینکه از بچه‌ها عقب نمونم، تو زمانی که حالا الان 1 سال مربیگری نمی‌کنیم یه جفتمون، تو زمان مربیگری میرفتم یه سری آهنگای دیدی که این آهنگای مدل جدید رپ آره این چیزا رو میرفتم گوش میکردم، یا مثلا میرفتم اصطلاحات رو از بچه‌ها میپرسیدم از کسی که بهم نزدیک‌تر بود، به خاطر اینکه کم نیارم. مثلا تو فکر کن یه بازیکن سر تمرین مثلا بهت میگه آقا خیلی نوبی. آره نوب من نمیدونستم چیه بابا، من سرچ میکردم ببین ولی به روی خودم نمیبردم. من بعدا آره. من میدونی من از یه زاویه دیگه وارد میشدم، من این کارا رو نمیکردم، من چکشی برخورد میکردم. یعنی نمیدونستم چیه ولی چکشی برخورد میکردم. بله یادم نشستیم تو دفتر یکی از تمرین پرت شد بیرون. نه ببین مثلا من آخره دیگه مثلا بهم میگفت، مثلا به شوخی میکردن دیگه، مثلا میگفت آقا نوبی، میگفتم تو نوب سگی. یعنی جوابشون رو میدادم. چیزی که تو شخصیتم بود و خب از آقا مهدی خزائلی من خیلی یاد گرفتم. یعنی میگم آدم باید یه بیسی داشته باشه. یعنی مثلا تو یه گل روسی هستی که اون وسط، خب آقا مهدی خزائلی ما رو قشنگ شکل داد، زاویه داد، شیپ داد. آره. و خب بالاخره ما خودمونم از تجربهش استفاده کردیم و به نظر من هم خوش گذشت باهاش. آره من میگم ببین من شاید بگم 80% مربیگریم توی اخلاق، رفتار، کوچ، حتی خود کوچ کردن شبیه آقا مهدی. حالا خودش هم بارها گفته تو خیلی شبیه من کوچ می‌کنی. تو مربی سربازی. آره من اصلا تمرین رو دوست ندارم. خیلی تمرین دوست ندارم. اصلا مثلا می‌بینی یه سری مربی‌ها هستن ترین دارن. یعنی مثلا شو تمرین رو دوست دارن، تو تمرین با بچه‌ها بگو بخند کنن، تمرین رو جمع بکنن، به بچه‌ها آموزش بدن. من حقیقتا یه ذره اعصابم ضعیفه. یعنی مثلا بهزاد خودش با رده آموزشی و مینی کار میکنه، یعنی کار میکرد، ولی من واقعا اصلا نمیتونم کار کنم. یه اذیت مثلا میارم سر. آره یعنی مثلا مخصوصا با رده مینی و اینا میدونی چون اونا بازیگوشای خاص خودشونو دارن، هی دوستان این منور برن و تو مربی اون رده هم باید بچه‌ها رو آزاد بذاره، نمیتونی تو چارچوب بیاری اصلا. ولی من اخلاقم یه جوری که باید همه چی چارچوبمند، مقید، منظم، همه چی سر جای خودش باشه. خیلی خوش نیستم و بگو بخندمو دارم، ولی همه چی باید تو چارچوب خودش باشه. یعنی یه بچه بخواد از این چارچوب بزنه بیرون با لگد از سالن بیرونش میکردم. که کردی؟ آره خیلی زیادم کردی. یعنی اصلا من از همینجا هم اگه بچه‌هایی که حالا با من کار کردن من ازشون واقعا حلالیت میگیرم دیگه. اون موقع اقتضای کار بوده، نوش جونش، برخوردم کردم و فوشم دادم و ولی خب از اینجا ازشون حلالیت میگم بچه‌ها حلال کنید. 3 تا ایستگاه تو زندگیت، 3 تا ایستگاه مهم. بله. اگر بخوای بگی کوتاه بگو کجاهان؟ خب اولیش که قطعاً به ترتیب تاریخی از ابتدا بخوام بیام جلو، اولیش بسکتبال، این آشنایی با بسکتبال که خب 12 سالگی 10 سالگی علی سرتیپ زاده عزیز به اصطلاح بانی شد. خب ایستگاه دوم انتخاب رشتم بود که من اصلا یه چیز دیگه توی فاز دیگه می‌خواستم برم. خب ولی خب به اصرار یک سریا از اطرافیانم و خانواده‌ام انتخاب رشتم عوض شد. انتخاب رشته دانشگاهی. راضی ازش؟ آره الان خیلی راضیم. حالا تو اون موقع یادم خیلی هرس می‌خوردی. آره. چرا من طراحی صنعتی نرفتم؟ آره من عاشق خودرو، طراحی خودرو بودم، دوست داشتم طراحی صنعتی خودرو بخونم، ولی خب میگفتم بازار کار نداره و به درد نمیخوره. ایستگاه سومم ازدواجم با همسرم که دیگه برادر گل زد. آره نه انصافا دیگه اون واقعا 100%. به نظرم مهمترین ایستگاهه. آره مهمترین ایستگاهه. یه ایستگاه چهارمی هم بخوام اضافه بکنم که الانم تو همون ایستگاهم کاریه که الان دارم انجام میدم. یعنی از اون اولش که این رشته رو زیاد دوست نداشتم و دوست داشتم یه رشته دیگه بخونم، ولی الان به اینجا که رسیدم میبینم که نه اینم خیلی خوب و لذت بخشه. کوچه خیلی بهم کمک کرد که مخصوصا از بعد روانشناسی که مثلا الان باید به
این نفره چی بگی. آره. تو روحیات اونو بشناسی. این مدیریت بحران به آره. یاد داد. یعنی به نظر دقیقاً. مهمترین چیز این بود. یعنی مهمترین آقا، چیزی بود که تو میتونی به یه نفر یه چک بزنی، اون راه بیفته، اون کاری که میخوای انجام بده. آره. ولی به یه نفر باید دست نوازش بکشی تا شناخت. راه بیفته. آره. جدایی از بحث بسکتبال واقعا یه حرفایی میزنه، یه نصیحتایی میکنه، یه چیزای سر ضرب. دیدی مثلا تو فوتبال طرف استارت میزنه، یه سر ضرب میزنه، طرف تک میزنه تا کهکشان راه شیری میده. ببین از سر تجربه شو تجربه است قطعاً. چیزه. ببین انتقاداتی ما جفتمون هر دو داریم آره. نسبت بهش. اینم به خاطر اینکه دستمون رو باز گذاشته. مهدی خزایری خیلی آدم رفیقیه. آره خیلی. یعنی خودشو میاره کنار ما میذاره به خاطر آره، رفاقت. واقعاً. این خیلی من از این اخلاقش خیلی خوشم میاد. خیلی یه انتقاداتی هم با داریم. تجربه است. آره. اما تجربه انقدر کارهای مختلف تجربه کرده. به قول چیز این روانشناس هست که صحبت میکنه، مجتبی شکوری، زندگی زیستش فوق العاده پرباره. آره، یعنی یه آره، زندگی آره، زیسته فوق العاده ای داره. دقیقاً. تو خیلی موقعیت‌های مختلف. اونم خیلی آدم سختی کشیده ای هست. و ما چهارشنبه ها میریم سالن. چهارشنبه که میریم سالن اولا اینجوری بودش که خب میریم یه ورزشی میکنیم و خوش میگذره و دور همیم و اینا. الان تبدیل شده به این که نه، جنگه. جنگ که بابا اصلا ما میریم سالن، ولی ما بیشتر از اینکه بازی کنیم تو سر کله هم دیگه میزنیم. من و تو مثلا همین هفته پیش بود، یه جا با تیم حامد بودیم یا با کی بودیم، گفت بچه‌ها بازیه ها، داریم بازی میکنیم، حواستون تو بازی شاهین بود. شاهین بود. آره پریشب من تو داشتیم کلکل میکردیم تو سر کله هم دیگه میزدیم. میدم اعصابش خورد. بابا بچه بازی ها، ما اینیم دیگه. ما کلا من اصلا کلکل نکنم نمیچسبه. آره بابا ببین اصلا من و بهزاد که پیش هم میشینیم مثلا ببین من یه چرت و پرتی میگم، بعد بهزاد هم ادامهشو میگیره و مثلا یکی از بیرون نگاه کنه میگه اوه اینا چه بحث فلسفی و علمی دارن با هم میکنن، چقدر با مطالعه وارد بحث شدن. ببین اتفاقا چند شب پیش داشتم با احمد رضا صحبت میکردم، پسر داریم. بعد به رفیقش داشت پیام میدم، مثلا رفیق قدیمیش هم هست. آرش که میومد سالن. آره. گفتش که اس ام اس داشت گفت سلام. بعد اینجوری نگاهش کردم گفتم سلام. گفتم من و امیر الان نزدیک 25 سال با هم دیگه رفیقیم، حدود 17 18 سال با هم دیگه سلام نکردیم. آره خیلی بخوایم احترام بذاریم میگیم چطوری. آره تهش بعد یه چیزایی هم بعدش میگه اینجا قابل پخش اصلا نمیتونن بذارن، ولی بوق میخوره. بوق میخوره. اصلا احترام اصلا نداریم. اولویت آخره. احترام چیه؟ احترام نداریم. آره چهارشنبه ها این شکلی. پس امیر بذار من خاطرم بگم، ما یه جمعی رفتیم، محمد هم بود، رفتیم رستوران سیب. یا فقط مهدی بود؟ نه مهدی هم بود. نه میگم محمد هم بود یا با مهدی 3 نفره بودیم؟ نه 4 نفره بودیم. محمد آقا ما رفتیم رستوران سیب مهشهر نشستیم با کلاس. خیلی شیک با کلاس. آره من هنوز که اندازه یادم خواهد میرم اونجا یادم خندم میگیره. بعد غذا رو هم سفارش دادیم و فلان و بیسار اینا. امیر یهو این زنگ ویتر رو زد که مثلا آقا یکی بیاد کارش. گفتم همین چیکار داری؟ همه چی آوردن؟ گفت یه دقیقه کار دارم. من خودم یادم افتاد. ویتر اومد و گفت جانم. بعد خیلی با اعتماد به نفس بدون خنده اینجوری کرد، گفت میتونم با سرآشپزتون صحبت کنم؟ ببین من اون موقع نم تو کلیپ بود تو اینستاگرام و کجا بود اینو دیده بودم، گفتم بذار من امتحان کنم ببینم میشه. یارو مثلا زنگو میزد میگفت ببخشید میتونم با سرآشپز صحبت کنم؟ اونم گفت بله خواهش میکنم. بعد سرآشپز میومد میگفت دستتون واقعا غذاتون با کیفیت و خیلی خوشمزه بود. گفتم بذارم میشه. طرف زد تو برجک. خیلی ویتر قشنگ 5 ثانیه یهو تعجب کرد. فکر کرد اینجوری کرد. قارچی گذاشت وسط ما. گفت میتونم با سرآشپزتون صحبت کنم؟ گفت نه. آره. و رفت. ازم وای نسد حتی امیر تشکر کنه. آره. خیلی خندیدیم اون روز. و سوال آخر اینه که اگر تو راننده تاکسی باشی و بخوای یک نفر رو تا میدون کرج برسونی، اون یک نفر کیه؟ کیو پیشنهاد میدی؟ ببین یه آدمی که خیلی باحال، با مرام، مشتی، بگو بخنده و با معرفت، آقا میثم جعفری. باحاله. آره اونم یه زمان جدا کادرمون بود دیگه. آره میثم من باش تمرینم داشتم دوتر. آره تو باش تمرینم داشتی. آره ولی زمانی که من بودم نه. خیلی خوش میگذره باش. به سبک آقای
مدیری آقای میثم جعفری اسم آره شما تو این اسمش برنامه اومد. دعوت بکنه از آقای میثم جعفری که تشریف بیارم. ان که البته میثم آدمیه که پایه‌ست بلافاصله. خیلی پایت. ببین فقط تو کافیه مثلا چی بهت میگم، مثلا یه مسیر 1 کیلومتری رو با این آدم همسفر 1 کیلومتر خیلی خوش میگذره. انقدر برات خاطره میسازه اصلا دیوونت میکنه. میثم فوق العاده پاسور بازی میکنه اوه و یه جوری تقلب میکنه، جوری زیر و رو میکشه تو این پاسوره. ببین اصلا تو خودت شک میکنی بهش میگی تقلب کردی، نمیفهمی. آره. و یه جمله خیلی دوست داشتم و این همیشه تو ذهن من بود. چی؟ آدمایی که خب سرشناس نشدن شاید خیلی حرفا رو گفتن داشته باشن. من همیشه این برنامه‌های تاک شو، نه این برنامه‌هایی که مثلا تو تلویزیون نشون میدن یه نفر رو دعوت میکنه، حالا خواننده‌ای، بازیگری، فلانی، مثلا زندگیشو تعریف میکنه، من همیشه این تو ذهنم بود. میگفتم ببین خیلی آدما هستن که حالا من میشناسم یا خیلی هم مثلا من نمیشناسم، زندگیشون واقعا تعریف کردنیه. یعنی واقعا حالا من که خودم حالا چیز خاصی ندارم، ولی میگم خیلی آدما هستن که میتونن اگه یه برنامه تلویزیونی بذارن رندوم آدما رو دعوت کنن، بهت قول میدم که خیلی از برنامه این بازیگرا و خواننده‌ها و اینا پربازی‌تر و جذاب‌تر میشه. همیشه من کارهای خاص انجام میدم. آره. دم امیر گرم اومد امروز، خوش گذشت باهاش. عالی. و به نظرم قسمت 1 ما به نظرم قسمت خیلی خوبی میشه. عالی. و قسمت 2 هم خیلی پیشنهاد خوبی داد. میثم جعفری آدم عجیبیه. برو باش حال کن، عشق کن. ایشون برنامه میدم میتره کنه. خیلی بگو بخنده. خوش گذشت. قربونت. میکروفونت هم افتاده. خداحافظ. خب الان این اصلا رکورد نکرده.